در گذشته‌های دور در شهر بغداد مردی زندگی می‌کرد که روزگاری چنگ نواز ماهری بود. به او می‌گفتند پیر چنگی. اما حالا دیگر چنگش هم صدا نداشت. دیگر نه انگشتانش مثل قبل می‌نواختند و نه کسی برای شنیدن نوای دلخراشش جمع می‌شد. او پیر شده بود، خسته، بی پول، درمانده و از همه بدتر دل شکسته. پیر چنگی روزگاری محبوب بود. در میهمانی ها می نواخت. مردم برای شنیدن صدایش جمع می شدند. اما زمانه با او مهربان نماند. چنگش فرسوده شد. مردم دیگه او رو به چشم یک هنرمند نمی دیدند، بلکه به چشم یک فقیر بینوا. سالها در فقر زندگی کرده بود. چیزی برای خوردن نداشت. هر روز به امید لقمه نان از این کوچه به آن کوچه میرفت و شبها با چنگش حرف میزد و میگفت: ای چنگ، نغمه هایت کجا رفتند؟ مرا تنها گذاشتی. یک شب جمعه بود، شب دعا. مردم به عبادت مشغول بودند. پیر چنگی در گوشه‌ای از مسجد جامع بغداد نشسته بود. نه کسی دعوتش کرده بود و نه کسی به او نگاهی انداخت. آن شب خسته تر از همیشه چشمهایش را بست و با صدای آهسته زمزمه کرد: ای خدای مهربان، تو را به حق شب جمعه اگر گنجی هست، اگر رحمتی هست، نگاهی هم به من کن. دیگر هیچ چیز ندارم. اگر به درگاه تو نیایم به کجا بروم؟ تو را به حرمت این دل شکسته‌ام مرا دریاب. و در همان حال با اشک‌هایی که از صورت پیرش فرو می‌ریخت به خواب رفت. در خواب دید که فرشته‌ای نزد او آمد. نوری از آسمان تابید. فرشته به او گفت: ای پیر، برخیز، برو به کنار فلان پل در بغداد. در کنار آن پل گنجی پنهان شده است. تو را راهی است به سوی روزی اگر برخیزی. پیر ناگهان از خواب پرید. شک کرد. با خود گفت: شاید خواب است، شاید خیالات است. اما من که چیزی ندارم، بروم شاید. صبح زود راه افتاد. چنگش را بر دوش انداخت و به سمت پل رفت. مردم به او خندیدند: کجا میری پیرمرد؟ بازم دنبال رویا؟ اما او رفت کنار پل ایستاد. نگاه کرد، هیچ چیز نبود. مدتی نشست. کسی آمد و گفت: هی پیر، اینجا چه کار میکنی؟ پیر چنگی راستش را گفت. خواب دیدم که گنجی در اینجاست، آمدم شاید. مرد غریبه خندید و گفت: تو هم به خوابها باور داری؟ من هم دیشب خواب دیدم که در خانه یک پیر چنگی در فلان کوچه بغداد گنجی در زیر چوب چنگش پنهان است. اما مگر کسی به این خوابها اعتماد می کند؟ پیر با شنیدن این حرف جا خورد، چرا که آن آدرس خانه خودش بود. بیدرنگ بازگشت. به خانه رسید. با لرز و امید زیر چنگش را کاوید و آری، در آنجا کوزه‌ای خاک گرفته پر از سکه های زر پنهان شده بود. پیر چنگی، همان مردی که همه او را فراموش کرده بودند، حالا دیگر نگران نان شب نبود. اما مهمتر از گنج، باور و
امیدی بود که در دلش زنده شد. پیر چنگی با یک دل شکسته دعا کرد و معجزه‌ای رخ داد. وقتی انسان از ته دل با امید و اخلاص به سمت خدا می رود، درهایی باز می شود که هیچ کس فکرش را نمی کند. این قصه یادآور آن جمله معروف است: آنچه را می جویی شاید در همان جایی باشد که فراموشش کرده ای. دوستان عزیز، امیدوارم که از این حکایت لذت برده باشید. داستان‌های قشنگتری در راه هستند. منتظرمون بمونید. خدا نگهدار.